تا حالا شده در جاوا اسکریپت اف بنویسی پشت سر هم ولی آخرش خودت هم نفهمی چی نوشتی. ولی امروز یک چیز ساده و عالی را برات یاد میدم که کارت را خیلی صاف و منظم میسازه. ولی آخر ویدیو یک نکته میگم که ندونی که کد 100% خراب میشه. ببین رفیق، وقتی چند تا حالت مختلف داریم، مثلا رنگ، اسم، دانشگاه یا وضعیت کاربر یا هر چیز دیگر، معمولا میریم سراغ اف الز. ولی مشکل این است که گیج کننده میشه کدایمون و اینجاست که جاوا اسکریپت برای ما یک راه بهتر را توصیه کرده که اسمش هم هست سویچ و کیس. ولی باید درست استفاده کنی. مثلا ما اینجا یک متغیر داریم. این متغیر میتونه هر چیزی باشه، هر اسم دیگره. ولی ما میگیم بیا ببین چی هست، بعد تصمیم میگیریم. ما مثلا اینجا کالر را تعریف کردیم، شما هر چیز دیگره که میتونین اینجا تعریف کنین. یا سویچ، یک سویچ تعریف میکنیم. سویچ متغیرمون را انتخاب کرده و قوس بزرگ جا کیس می نویسیم. کیس یعنی حالت، یعنی اگر مقدار این متغیر برابر بود این کار را بکن. مثلا بلو رنگ آبی باشه. نمبر یک داکیومنت اینجا هم دو نقطه نباید فراموش نشود که ایرور میگیره. document.write باشد این رنگ آبی هست. بریک هم نباید از یادم بره. بریک متوقف میکنه و اگر بریک نگذاریم میره سر کیس های بعدی و کدمون خراب میشه. بریک سیمیکولون و یک رفرش جا چون بلوی نمبر یک است باید یک تعریف کنیم و اینجا یک رفرش این رنگ آبی است. بریم سراغ مثال بعدی. باشه مثلا رنگ سرخ. document.write برای ما مثلا این رنگ قرمز است یا هم سرخ. خب یک بریک میگذاریم و یک رفرش اینجا هم رد می نویسیم و یک رفرش دیگر این رنگ سرخ هست چاپ شد برای ما. همینطور یک مثال دیگه هم میزنیم. مثلا بلک باشه دو نقطه document.write باشد این رنگ سیاه است و بریک هم میگذاریم و یک و اینجا هم می نویسیم بلک در متغیرمون این رنگ سیاه است. و یک نکته آخری که دیفالت نباید از یاد ببرید. دیفالت به معنای الز می باشه. اگر نبود رنگ انتخاب نشده است. حالا اینجا من جمله دیگه را انتخاب میکنم، مثلا پرتقال یا هر آن چیز دیگره. اگر رفرش بزنیم رنگ انتخاب نشده است. خب پس خلاصه برای چند حالت مختلف سویچ ولی بریک خیلی مهم است. دیفالت را هیچ وقت فراموش نکن. مثل الز کار میکنه. فکر کنید سویچ فقط برای عدد نیست، در حالی که برای رشته هم کار میکنه. اگر این ویدیو به کارت آمد ولی یک چیز نو یاد گرفتی لایک را بزن. اگر سوال داری کامنت بگذار و سابسکرایب کن، چون ویدیو بعدی میریم سراغ پروژه واقعی با سویچ و کیس.